سلام بریم سراغ مشتری امروزمون. اینجا بچه‌ها چای بردم نوش جان کنن. اینجا از این اسپری خوشبو کننده زدم پیس. اینجا هم کار همکارمونه. خب قراره که ریمووش کنیم، خوشگلش کنیم. خب اینجا ویژ دارم ریمووش میکنم. خب اومدم کارهای مانیکورش انجام بدم. پودر بچه جزء فیوریت های منه. خب سرسان مانیکور رو گذاشتم و دارم مانیکورش رو انجام میدم همونطور که مشاهده میکنید. بله دیگه. خب اینجا با پرومم اون پودراشو گرفتم. خب رفتیم سراغ لاکشلی که انتخاب کرده بودن، طرح خوشگلی که انتخاب کرده بودن. لاکش رو زدیم، طرحش رو زدیم، تاپش هم زدیم. خب اینم از ناخن خوشگلش که خدای خیلی راضی بود. مرسی شیما جون، ناخنم خیلی دوستم. بوس به مبارکت باشه عزیزم. مطمئنی خوشت اومده دیگه نه؟ آره. خب خدا رو شکر. بازم میای دیگه؟ بله. خب باشه. مبارکت باشه.